عرض درود و سلام گرم به شما بینندگان محترم. با زنگ سلامت 106 در خدمتتون هستم و آرزو میکنم که هر جا هستین شاد و پیروز باشید. با ورزش های مداوم بتونید که زندگی شاد و موفقی را برای خودتون داشته باشید و با مشکلات زندگی بتونید به راحتی مبارزه کنید، چرا که وقتی تن آدم سالمه، با اعتماد به نفس بالای آدم با مسائل برخورد میکنه، بدنت مثل فنر در اختیارته، میتونی هر کاری را در هر زمانی به راحتی انجام بدی. حالا این از دویدن برای 5 دقیقه به اتوبوس رسیدن، یا بلند کردن یک ساک کوچک، یا بچه کوچکتون رو بغل میکنید. به هر حال تحقیقات خیلی زیادی ثابت کرده وقتی بدن ما ورزش میکنه، اون چیزیه که در واقع برای اون ساخته شده و با ورزش های مرتب و مداوم میتونیم نه تنها دستگاه اسکلتی بدن را قوی بکنیم، من جمله مایچه ها و استخوان ها و لیگامنت ها و تاندون ها و بافت های مختلف دیگه، بلکه اثرات خیلی مثبت و خوبی داره برای دستگاه های داخلی بدن، من جمله دستگاه گردش خون و تنفس و غیره و مغز و اعصاب. به هر حال در این که ورزش بدن رو سالم میکنه و طول عمر بیشتری بهمون میده و با راحتی میتونیم با مسائل زندگی روبرو بشیم، هیچ شکی نیست. منتها بایستی خب از یک جای شروع بکنیم و امیدوارم کسانی که ورزش نمیکنن یکم به دور و بر خودشون نگاه بکنن، یکم مطالعه بکنن اگه نیاز دارن، و یا بر اثر همچین برنامه هایی بتوند به زندگی خودشون یک ریویوی داشته باشن و کمبودهای ورزشی و فعالیت‌های فیزیکی خودشون رو بتونن به طرق مختلف جبران بکنن. و همونجوری که دقت کردین در طی برنامه‌های مختلف من با روش‌های مختلف و مختصر و مفیدی که بهتون ارائه دادم، از جمله زودتر پیاده شدن یک ایستگاه از قطار یا اتوبوس و قدم زدن تا دم خونه، یا برعکس صبح وقتی میخوایم برین سر کار یه ایستگاه پیاده روی کنید بعد سوار قطار بشید، و فعالیت های مختلف دیگه مثل استفاده از پله در محل کار، اگه میتونید 1-2 دفعه در روز پله رو بالا پایین برید به جای آسانسور، و یا استفاده خیلی کم از ماشین. متاسفانه زندگی ما مرتب به سمت ماشینی شدن یعنی در واقع پیشرفته و روز به روز بدتر میشه و این ماشینا در هر جای زندگی ما اثرات مخربی خواهند داشت برای فیزیک و سلامت بدن، هرچند در زمینه‌های دیگه تکنولوژی خیلی کمک کننده هستند، ولی متاسفانه برای سلامتی و تندرستی مردم اثرات و مشکلات زیادی مخصوصا در بلند مدت با وجود میارند. و همینجوری که در برنامه قبل حضورتون اعلام کردم، امروز راجع به یکی از بیماری‌های شایع زانو میخوام صحبت بکنیم. اسم این بیماری هست Anterior Cruciate Ligament. در واقع در زانو چندین لیگامنت هستن که ثبات زانو را انجام میدن، کار ثبات زانو را انجام میدن. و وقتی به تصاویر نگاه میکنیم در آناتومی زانو متوجه میشیم که 2 لیگامنت دقیقاً در بغلای زانو هستن که استخوان ران را به ساق پا وصل میکنن، یکی میدیال کلاترال لیگامنت و یکی لاترال کلاترال لیگامنت هست. بعد یه لیگامنت پاتلا تندون هم که از جلو ثبات دهنده زانو هست. در وسط زانو ببینید، من در واقع اگه استخوان ساق پا را این حالت بگیره و اینم استخوان رام باشه، این 2 مفصل داره، یکی این سمت که مینیسک داخلیه و یکی هم این سمت مینیسک خارجی. بعد این 2 استخوان از این وسط یه لیگامنت اومده در واقع اینجوری رفته به این یکی بالایی، در تصاویر براتون نشون میدم. و این 2 لیگامنت داریم، یکی anterior cruciate ligament، یکی posterior cruciate ligament. یکی در واقع باعث میشه که ساق پا، استخوان ساق پا به طرف جلو بیشتر از حد حرکت نکنه و یکی هم به طرف عقب در واقع نگه میداره، باعث جلوگیری از حرکت بیشتر میشه و اون لقی زانو رو در واقع میگیره، زانو رو ثبات میده بهش. خب برای اینکه این بحث یکم روشن‌تر بشه از نظر آناتومی، از شما تقاضا میکنم با همین کلیپ کوتاه رو نگاه کنیم، برگردیم در خدمتتون هستیم.
important to remember that you don't have to be a professional athlete to tear your ACL, and that most of these injuries occur with the same basic mechanisms. Let's start with non-contact ACL injuries. This is the type that we often see when an athlete is cutting, pivoting, sidestepping, or landing awkwardly from a jump and goes down clutching their knee. In many cases, you will notice that the foot may be firmly planted in the ground with the leg away from the body. The ACL will tear when the player transfers their weight and twists at the hips, causing a significant torque on the knee. We call this a dynamic valgus mechanism of injury. To give us one example of this type of injury, let's take a look at how Stu tore his own ACL in the 2013 Gold Cup. Research has shown that there may be several factors that may make certain athletes more susceptible to non-contact ACL injuries. In fact, these studies have shown that female athletes are at an increased risk. The explanation for this may be related to the complex interaction of hormone levels and body types, as well as subtle differences in neuromuscular control. Other factors that may put you at an increased risk include weakness in certain muscle groups of the leg, as well as the way you train. This has been illustrated through high-tech video analysis of athletes that have suffered these injuries. Check out our video on ACL injury prevention for more information. When it comes to contact injuries, the ACL tear will come as a result of a direct blow to the knee from another player or object. This is usually the type of injury that we cringe when we see on television. Depending on the situation, we may see injuries to other structures of the knee with this type of force. Now, these injuries are obviously more difficult to prevent, and when they occur, it's best to have a physician check you out as soon as possible. In either situation, when the ligament actually tears, the player often describes feeling a popping sensation in the knee and may have severe pain with difficulty moving or putting weight on the injured leg. همینجوری که در این کلیپ ها دیدید یه استراکچر و بافت های خاصی زانو داره، چرا که زانو ویت بیرینگ جوینت هست. در واقع تمام وزن بدن از طرف بالا از طرف زانو هدایت میشه به پایین و از پایین هم نیروهای مثل ریاکشن فورس و جاذبه زمین وارد ناحیه زانو میشن که داشتن یک ثبات خوب همیشه ملزم این هست که تمرین‌های خوب انجام بدیم و زانو را در حد لازم تقویت کرده باشیم که بتونیم پیشگیری بکنیم از چنین جراحات و آسیب‌هایی در لیگامنت ضربدری زانو. در واقع میتونیم هم کراس لیگامنت میگن، هم به فارسی لیگامنت ضربدری میگن. همونجوری که احیانا در اخبار و تصاویر ورزشی هر از گاهی میبینید، اکثر این آسیب کروشیت لیگامنت در بازیکنان و ورزشکاران به وجود میاد. این جمله در فوتبال، بسکتبال، تنیس. در واقع در حرکت هایی که زانو همزمان خم میشه و میپیچه، این لیگامنت پاره میشه و میتونید تصور بکنید که وقتی که قبلا هم در بایومکانیک هم اشاره کردم، وقتی مفصل خم میشه و همزمان میپیچه، بیشترین نیرو رو به اون مفصل وارد میکنیم و در واقع اینجوری که میشه این لیگامنت ببین از یک طرف میچرخه، از یک طرف هم خم میشه، دیگه چاره‌ای جز پاره شدن نداره. خب بنا به موقعیت و شرایطی که این آسیب دیدگی پیش میاد، به عنوان مثال یه بعضی وقتا تو فوتبال پای فوتبالیست میخوره به زانوی یکی دیگه، یا از بالا پریدن ها و در واقع فرود آمدن های خیلی نامناسب یا تصادفات در شرایط خیلی مختلفی پیش میاد. بدمینتون ها خیلی دچار این آسیب دیدگی میشن. بیشتر در موقع ورزش و بازی های مختلف هست که این آسیب دیدگی پیش میاد و کسانی که ثبات زانوی بیشتری داشته باشند کمتر ریسک آسیب دیدگی دارن. به همین خاطر بدن هر کی مقاومتش بالا باشه و قوی تر باشه، میتونیم بگیم حتی در همون لحظه‌ای که پیچ میخوره و خم میشه، بازم میتونه مقاومت بیشتری نشون میده تا بدنی که
آمادگی بدنی کافی نداره. پس به همین لحاظ تمام ورزشکاران بایستی اهمیت خاصی بدن به اینکه این ثبات زانو در بیشترین حالت باشه و برای این کارم میتونن از مربیان ورزشی و یا مخصوصا فیزیوتراپیستای عزیز کمک شایانی بگیرد. خب این خلاصه‌ای بود راجع به اینکه این آسیب دیدگی لیگامنت ضربدری زانو کی با وجود میاد و چجوری با وجود میاد. حالا میخوایم ببینیم وقتی که این آسیب دیدگی با وجود اومد چه کار میتونیم بکنیم. خب موقعی که این لیگامنت پاره میشه دو حالت داریم، یا کاملا پاره میشه یا نصفش پاره میشه، پارشیال رپچر میگن. وقتی که کامل پاره میشه و یا نصفش هم پاره میشه، در دو حالت بعد از چند دقیقه تا نیم ساعت زانو به طور خیلی شدیدی تورم میکنه، ورم میکنه و به راحتی مشخص میشه که این سایز زانوی این شخص 2 برابر پای خوبشه و درد خیلی شدید داره و شخص واقعا بایستی مسکن مصرف بکنه. و از یک طرف پا رو اگه بخوان تکون بدن که معمولا تکون نمیدن تو اون مراحل اولیه، کاملا اون لقی رو حس میکنی، شل زانو. مخصوصا یه تستی داریم که انجام میدیم برای آزمایش این لیگامنت، مشخص میکنه کامل که چقدر پارگی داره و یا کاملا پاره است و در واقع مقایسه میکنیم با پای راستش. قشنگ روی کف پا فیکس میکنی پاتون رو و با دست زانو رو در حالتی که خمه به جلو عقب میبری میاری، قشنگ مشخص میشه که این لیگامنت پارگی داره و آیا کامله یا نصف است. به هر حال بهترین راهش برای کامل کردن دیاگنوز MRI و اکس ری هست که کاملا نشون میده مقدار پارگی و اینکه در چه مرحله‌ای هست. و پس از اینکه مشخص شد این پارگی و آسیب دیدگی ACL، دو راه بیشتر نداریم. اگه شخص پروفشنال باشه، یه فوتبالیست خوبی باشه یا بسکتبالیست، والیبالیست، فرق نمیکنه و لازم باشه که جراحی انجام بدن، خب سریع جراحی انجام میدن و برای جراحی هم معمولا، حالا یک کلیپ هم میذارم پشت تصاویر میبینید، یه تکه از تاندون ها، یه قسمت های دیگه پا را یا از پاتلا تندون و یا از همسترینگ ها پشت زانو یکی از این لیگامنت ها را ور می‌دارن، در واقع نصفش رو قشنگ ور می‌دارن که اون لیگامنتی که ازش ورداشته شده بعداً ترمیم پیدا میکنه و میارن با یک تکنولوژی خیلی راحتی که الان دیگه احتیاج به این نیست که زانو را کاملا باز بکنن، 3 تا سوراخ باز میکنن همونجوری که در تصویر میبینید و به راحتی این لیگامنت رو با پیچ و مهره فیکس میکنن به استخوان ساق پا و به استخوان ران پا و مرحله اولیه جراحی پشت سر گذاشته شده است. اگه پارشیال تیر باشه، در واقع پارگی در اون حدی نباشه که احتیاج به جراحی باشه و یا در یه سری مواقعی که پارگی کامله ولی بازم شخص نیازی به جراحی نمیبینه، به عنوان مثال حالا یک کلیپ میذارم 1-2 دقیقه از یه نفر که پارگی کامل این لیگامنت داشته در 15 سال پیش و اصلا جراحی نکرده و خیلی هم در حال حاضر راضیه. در واقع میان چه کار میکنن، چه بعد از جراحی و یا با پارگی نصفه، در هر دو حالت کار اصلی و مهم را فیزیوتراپیست انجام میده. فیزیوتراپیست میاد از همون روزهای اول درمان یک برنامه درمانی برای این ریکاوری و ریهابیلیتیشن شما مشخص میکنه و بر مبنای اون که در چه شرایطی شما هستین و هدفها و برنامه‌های آینده شما برای ورزش و فعالیت‌های فیزیکیتون چیه، این برنامه را جلو میبره و معمولاً هر بیمارستانی و یا دانشگاه‌های مختلف پروتکل‌های خاصی برای این ریهابیلیتیشن ایجاد کردن و اگه به رفرنس ها و
مقالات مختلف رجوع بکنید میبینید که دهها پروتکل برای ACL recovery پیدا میکنید. اکثر این پروتکل ها از یک اصول خاصی و مشابهی پیروی میکنن. در واقع شامل 4-5 فازه. از فاز اول هدف بیشتر کردن دامنه حرکتی و موبیلیتی شخص هست که تصور میتونید بکنید کسی که پاش در آن حالته، حالا چه جراحی کرده باشه چه نکرده باشه، اولین چیزی که مشخصه limited range of motion، در واقع حرکت و دامنه حرکتی در زانو نداره. در پس فاز اول فیزیوتراپیست میاد رو دامنه حرکتی شما و پایین آوردن درد با استفاده از مدولاتی مختلف استفاده میکنه. در فاز دوم شروع میکنه به تقویت عضلات شما و عضلات را تا جایی که لازم باشه تقویت میکنه و تمام اینا قدم به قدم میره جلو. در فازهای سوم و چهارم دیگه پای شما به یک دامنه حرکتی کامل دسترسی پیدا کرده، فلکشن اکستنشن زانو کامله، در واقع زانو کامل خم و راست میشه. و در فاز آخر که فاز مرحله مهم هم هست، برمیگرده به اهداف بازیکن یا شخص. اگه به عنوان مثال شخص فوتبالیسته، اگه کوهنورده، اگه تنیس بازی میکنه، بر مبنای نوع اکتیویتی و فعالیت ها و ورزش ها و شرایطی که در آینده شخص باش روبرو میشه، ورزش ها و تمرین های مخصوص و اسپسیفیک اون مرحله را فیزیوتراپیست انجام میده و تا جایی که این پایی که در اون حالت بوده و اون همه درد و ناراحتی و مشکلات دیگه داشته، حتی میتونه سالمتر از پای سالم هم بشه. در این که ریکاوری و ریهابیلیتیشن ACL چقدر موفقه هیچ شکی نیست. اینقدر مقالات هست، اینقدر پروتکل های مختلف هست. بنده یادم در زمان که دوره عملی میرفتم در یه دانشگاهی در آمستردام، در واقع یک آکادمیک هاسپیتال بود، فو یونیورسیتی، اونجا در حال دیولپ کردن و یا آماده تهیه و آماده ساختن یه پروتکل ACL بودن که تمام تمرین ها رو از همونجا، بنده هم در این تحقیق هنوز دانشجو بودم البته، شرکت میکردم و تمرین ها انقدر خوب میره، مثل حالت پلکانی میره بالا که در طی 7-8 ماه، البته اکثر پروتکل ها بیشتر از 6 ماه طول میکشن و یکی از طولانی ترین برنامه های درمانی فیزیوتراپی همین ریهابیلیتیشن ACL هست. معمولا حداقل بین 6 تا 9 ماه طول میکشه، پس بایستی شخص به این آگاهی ها دستیابی داشته باشه در اوایل مرحله ریکاوری و تصور این که در طی 4 هفته یا 6 هفته خوب میشه تصور درستی نیست و تمام این اطلاعات و فیزیوتراپیست بعد ارزیابی بهتون میده و برنامه ها و پلن های درمانی رو باهاتون مشورت میکنه. در عین حالی که هفته 1-2 جلسه شما باعث برین این تمرین ها رو در مطب فیزیوتراپی انجام بدین، یه سری ورزش ها هم برای خونه بهتون میده و از طرفی فعالیت ها و ورزش های روزانه شما را در طی هفته و روزهایی که نمیرید پیش فیزیوتراپی باز مرور میشه و اگه لازم باشه توضیحاتی برای اونا داده میشه و نصایح و ادوایس های لازم را بهتون میدن. یه مثال دیگه به ذهنم رسید براتون بزنم. یه خانمی بود اینجا، دانشجوی فیزیک بود، در همین امپریال کالج لندن درس میخونه که ایشون نفر اول و دوم بدمینتون دانشگاه‌های اینجا بود و ایشون پارشیال تیر داشت، در واقع اون لیگامنت ACL نصفش پاره شده بود و دکترش گفته بود برو فیزیوتراپی، اگه بهتر شد که احتیاج به جراحی نیست و بنده همین مراحل طی کردم. بعد ارزیابی پلن درمانی تهیه کردم و جالب اینجاست که بعد 3 ماه برای اولین کانسالتیشن که برگشت پیش جراحش،
واقعا جراح همین جمله رو گفته بود که این پات حتی در این مرحله اولیه خیلی قوی تر از اون پای دیگه شده و شما برو با خیال راحت جراحی رو کاملا فراموش کن و با همون فیزیوتراپی ادامه بده، چرا که خیلی خوب کار میکنه، خیلی خوب جواب میده. منتها بایستی جراحان همکاران جراح عزیز با مشورت و دلایل خاص و معتبر بیان این عمل جراحی را مخصوصا بنا به نظر مریض انجام بدن. اینجوری نباشه که تمام ACL ها را ما جراحی بکنیم. شاید یه شخصی اصلا احتیاجی نداشته باشه، مثل همین کلیپی که دیدید، خیلی هم راضی و راحت زندگیشو داره میکنه، چرا که حتی اگه پارگی کاملا باشه، شما وقتی ثبات ناحیه زانو را بالا میبرید متوجه میشید که میتونه در واقع کامپنسیت کنه کمبود اون لیگامنت و مایچه های دیگه و لیگامنت ها و بافت های دیگه برطرف میکند. خب با هم دیگه میریم یه کلیپی که یکی از همین پروتکل های ریکاوری ACL هست و با هم نگاه میکنیم و اگه احیانا وقتی بود من در خدمتتون هستم. The rehabilitation protocol is divided up into 4 phases. There's the early postoperative period and then phase 1, 2, 3, and 4. In the early post-op phase, from 0 to 2 weeks, the goal is to control pain and swelling. You will start physical therapy, doing active and passive range of motion, straight leg raises, quadriceps isometrics, and patella mobilizations. You must wear the brace at all times, locked in extension when walking. Straight leg raises are demonstrated in this picture. You want to lift your leg about 2 feet off the ground and hold it for 10 seconds. 3 sets of 10 should be adequate. Quad sets involve tightening your thigh muscle and holding it for 5 seconds. 3 sets of 10 should be adequate. Make sure this is done in full extension with the brace locked. Patella mobilizations involve moving the kneecap back and forth, holding it for 5 seconds. Doing 3 sets of 10 will prevent scar tissue to form. This is a harder exercise to do until the bandages are removed at the first postoperative visit. Heel slides help gain knee flexion. As the picture demonstrates, you want to bend the knee and slide the heel toward your buttock. This can be assisted by using a towel to pull your foot. Bridging involves putting a towel underneath your heel, trying to get full leg extension, holding this position for 5 to 10 minutes. Calf pumps involve moving your ankle up and down to encourage blood flow and reduce the risk of a blood clot. In phase 1, from week 2 to 6, the goal is range of motion to 120 degrees, healing of the ACL, quadriceps control, and good patella mobility. Physical therapy will involve all of the following: range of motion, straight leg raises, quadriceps isometrics, patella mobilizations, wall slides, leg presses from 0 to 80 degrees, core, hip, and ankle strengthening, step-up program, proprioception, modalities, and home exercise. We wean the crutches on average of 2 weeks when normal gait is achieved. In phase 2, the goal is range of motion to normal, normal patella mobility, restore normal gait, ascending stairs with good control, and returning to normal activities of daily living. Physical therapy will involve active assisted range of motion, leg presses from a 0 to 90 degree arc, step-ups and downs, lunges, squats, stairmaster, and elliptical, proprioception with a balance program, a hip core program, straight leg raises, various other modalities, and a home exercise program. Phase 3, from 12 to 20 weeks, the goal is descending stairs with good control, improving flexibility, and running at 4 months. Physical therapy advances to a progressive squat program, advanced to a quadriceps hamstring program, proprioception training, agility exercises, elliptical, stretching, modalities, and home exercise program. Phase 4 is beyond 20 weeks. The goal is to return to sport-specific activity and to return to competitive activity within 8 to 10 months. This involves physical therapy focused on continued lower extremity strengthening, flexibility, forward running, and bracing for sports. امیدوارم که اگه احیانا دچار این آسیب دیدگی هستین
هیچ نگران نباشید. در چه حالت جراحی و چه حالت بدون جراحی شما به ریکاوری و سلامت کامل دست میابین. متوسط یکم صبور باشین و با راهنمایی ها و فیزیوتراپی خوب بتونید به بهترین نتیجه دلخواهتون برسید. خب در اینجا به آخر برنامه رسیدیم. شما رو به خدا میسپارم تا برنامه بعد و هفته بعد. روزگار خوش. خدا نگهدار.